امروزه تو هر قسمت از ایران، از کوههای سر به فلک کشیده تا کوچه پس کوچه های شهرها، آثار و سنگ‌نگاره‌هایی از شاهان مقتدر ساسانی دیده میشه. از تاجگذاری شاهان در نقش رستم گرفته تا شکارهای با شکوه خسرو پرویز در طاق بستان. اما یه سوال مهم وجود داره. چرا با این همه شکوه و قدرت هیچ اثری از آرامگاه‌های شاهان ساسانی پیدا نشده؟ سلام. امروز قراره به یکی از رازهای بزرگ تاریخ ایران بپردازیم. شاهان ساسانی که 427 سال بر پهنه ایرانشهر حکومت کردند و از هند تا مدیترانه و از بلخ تا مصر فرمانروایی کردند. اما با این همه شکوه و قدرت چرا هیچ آرامگاهی از اونها پیدا نشده؟ آیا مقبره‌های اونها هنوز کشف نشده یا اصلا روش تدفینشون متفاوت بوده؟ با ما همراه باشین تا پرده از این راز تاریخی برداریم. هر تمدنی برای بدرقه مردگانشون به دنیای دیگه آیین‌های خاص خودشونو داشتن. مصری‌ها جسد فرعون‌هاشون رو مومیایی می‌کردن و با گنج‌های فراوان در هرم‌ها قرار می‌دادن. وایکینگ‌ها اجساد جنگجوهاشون رو روی قایق می‌ذاشتن و به دریا می‌فرستادن و بعد با تیرهای آتشین شعله‌ور می‌کردن. در ایران باستان بسته به شرایط جغرافیایی روش‌های تدفین متفاوتی وجود داشت. در شمال ایران به دلیل جنگل‌های انبوه و چوب‌های فراوان گاهی از روش سوزاندن اجساد استفاده می‌شد. مثلا در اطراف دریاچه ارومیه تپه‌های سیاه‌رنگی به نام کولتپه کشف شده که در اون بقایای اجساد سوخته و ظروف باستانی دیده میشه. اما در جنوب ایران روش‌های دیگه‌ای رو هم به کار می‌بردن. مثلا در دریا مینداختن و یا خاک می‌کردن. برخی از منابع نشون میدن که در مناطق گرمسیری مومیایی کردن هم یکی از روش‌های تدفین بوده. یکی دیگر از روش‌های خاص تدفین در ایران باستان روش تدفین خمره‌ای بوده. این روش بیشتر برای نوزادان و کودکان خردسال استفاده می‌شده، نه برای بزرگسالان. نیاکان ما اعتقاد داشتند که رحم مادر شبیه یک خمره است و برای اینکه روح کودک آرامش پیدا کنه، جسد رو داخل یک خمره قرار میدادند و بعد دفن میکردند. این کار باعث میشد که کودک همچنان حس امنیت رحم مادر رو داشته باشه و از پوسیدگی و متلاشی شدن زود هنگام هم جلوگیری بشه. اما نکته قابل توجه اینجاست که در همسایگی ایرانشهر تا 1400 سال پیش برخی از اقوام دختران نوزاد رو زنده و گور می‌کردند، در حالی که ایرانیان باستان حتی در تدفین کودکانشون هم آیینی مملو از احترام و مراقبت داشتند. این رسوم تا زمانی که اشو زرتشت به پیامبری برگزیده بشه پابرجا بود. اما با رواج دین زرتشتی آیین‌های تدوین دستخوش تغییر شد. طبق باورهای زرتشتی هر انسان که به اهورامزدا ایمان داشت موظف بود روزانه 5 نوبت نیایش کنه. این نیایش ها باعث می شد بدن انسان مملو از نیروهای بهشتی یا همون سپنتامینوه بشه. نامهای این نمازها بدین شهر بود: نماز هاون که هنگام اون پیش از طلوع خورشید تا نیمروز بود، نماز رپزون که هنگام اون نیمروز بود، نماز اوزیرن که هنگام اون عصر و تا قبل از غروب آفتاب بود، نماز سروسرم که بعد از غروب خورشید و تا قبل از نیمه شب باید انجام می گرفت و نماز اوشهینای که از نیمه شب تا پیش از طلوع خورشید وقت آن بود. همچنین طبق باورهای زرتشتی پس از مرگ چون انسان دیگه قادر به نیایش نیست، بدن اون به تدریج مملو از نیروهای شیطانی یا همون انگرمینوه میشه. این باور امروز به عنوان نجاست بدن مردگان شناخته میشه و بر اساس باور زرتشتیان عناصر چهارگانه طبیعت که نمادهایی از بزرگی اهورامزدا هستند باید همواره پاک و مقدس باقی بمونند. به ویژه آتش که در آیین زرتشتی تجلی روشنایی و پاکی اهورامزدا محسوب میشه. زرتشتیان هنگام نیایش رو به آتش قرار میگیرند
اما نه برای پرستش آن، بلکه برای تمرکز بهتر بر اهورامزدا که خالق و سرچشمه همه پاکی هاست. بنابراین این تصور که زرتشتیان آتش پرست هستند کاملا نادرست و برخاسته از سوء تفاهمه. بدین ترتیب در ایران باستان سوزاندن اجساد، غرق کردن آنها در دریا و سایر روش‌های مردم ممنوع شد و به جای آنها روش جدید مطابق با آیین زرتشتی رواج یافت. در این روش ایرانیان اجساد رو در نزدیکی قله کوههای خارج از شهر قرار میدادند تا نور خورشید به تدریج اونو متلاشی کنه. همچنین حیوانات مرده‌خوار با خوردن گوشت اجساد بخش‌های نرم و فسادپذیر رو از بین می‌بردند. پس از چند روز بازماندگان به سراغ بقایای اجساد می‌رفتند و استخوان‌های باقی مونده رو جمع‌آوری می‌کردند و درون ظروف سنگی به نام استودان یا همون استخواندان قرار می‌دادند. اما از اونجایی که در فرهنگ ایرانی شاه از جایگاه و منزلت ویژه برخوردار بود، موبدان برای حفظ شأن و احترام پادشاهان روش متفاوتی برای تدفین اونها در نظر گرفتند. در این روش موبدان ابتدا اجساد شاهان رو مومیایی می‌کردند. سپس اون رو در مکانی دور از تماس با خاک و زمین قرار می‌دادند. به همین دلیل امروزه شاهد آرامگاه کوروش بزرگ با طراحی منحصر به فردش هستیم که با 7 پله از زمین فاصله داره. همچنین دیگر شاهان هخامنشی نیز در آرامگاه‌هایی که درون صخره‌ها تراشیده شده اند دفن شدند. اما از اونجایی که مادها نخستین سلسله پادشاهی ایران بودند که به آیین زرتشت گرویدند، این احتمال وجود داره که شیوه تدفین در دوران مادی نیز به همین شکل بوده باشه و هخامنشیان از سنت مادها الهام گرفته باشند. دلیل این فرضیه وجود آرامگاه‌هایی مشابه آرامگاه‌های شاهان هخامنشی در مناطق غربی ایران به ویژه کردستانه. البته به دلیل کمبود اسناد تاریخی نمیتونیم این آرامگاه‌ها رو به طور قطعی به یک کدوم از شاهان مادی نسبت بدیم. در مورد ساسانیان ماجرا کمی متفاوته. قبل از اینکه به این بخش هیجان انگیز بپردازیم، لطفاً این ویدیو رو لایک کنید تا خستگیمون در بره و انرژی بگیریم برای ادامه. اکثر باستانشناسان بر این باورند که برای یافتن آرامگاه شاهان ساسانی باید کاوش‌های باستانی در استان‌های کرمان، فارس، خوزستان و همچنین عراق انجام بشه. زیرا تمرکز قدرت پادشاهان ساسانی در این مناطق بوده. بر همین اساس سلسله‌ای از کاوش‌ها در منطقه نقش‌رجب و شهر باستانی استخر که محل تولد و زندگی اردشیر بابکان بوده انجام شده. همچنین در غار شاپور، در بیشاپور، جایی که تندیس با شکوه و ابهت شاپور یکم قرار داره، کاوش‌هایی صورت گرفته، اما تاکنون تمامی این جستجوها بی‌نتیجه بودند. برخی از باستانشناسان بر این باورند که آرامگاه شاهان ساسانی ممکنه در کاخ‌ها یا آتشکده‌های بزرگ قرار داشته باشه، اما به دلیل ویرانی گسترده‌ای که پس از حمله اعراب رخ داد، این آرامگاه‌ها نیز احتمالاً از بین رفتند و یا شاید این آرامگاه‌ها زیر خاک آوار بناها مدفون شده باشند. برای درک میزان ویرانی یک مثال قابل توجه وجود داره. اگه به نقش رستم رفته باشین، خاکی که امروزه به عنوان کف محوطه نقش رستم شناخته میشه، در واقع آوار ارگ باستانی و برج‌های نگهبانی اونه که زمانی در این محل قرار داشته. اما کف واقعی و باستانی نقش رستم همون جاییه که کعبه زرتوش یا بنخانک قرار داره که حدود 3-4 متر پایین‌تر از سطح فعلی محوطه است. این موضوع نشون میده که در صورت انجام یک کاوش گسترده و دقیق، احتمالاً ناگفته‌های مهمی از تاریخ ایران از دل زمین نقش رستم بیرون خواهد اومد. اما وجود فردی خاص در سلسله ساسانی تمام این ابهامات رو از بین میبره و حقیقت رو روشن میکنه و اون فرد کسی نیست جز کرتیر، موبد موبدان دربار شاهان ساسانی. اون تنها شخصیه که بجز شاهان
از خود کتیبه‌هایی به جای گذاشته و در دوران سلطنت 7 پادشاه ساسانی در دربار حضور داشته. اما اگه بخوایم دلیل حضور اون در دربار رو بدونیم، باید به ریشه قدرت موبدان در زمان ساسانیان برگردیم. جد بزرگ شاهان ساسانی، ساسان خودش موبد و رئیس آتشکده استخر بوده و همین موضوع باعث شده که شاهان ساسانی به مقام و منزلت موبدان اهمیت ویژه‌ای بدن. کرتیر در دوران زندگی خود اقدامات بسیار مهمی برای گسترش و تثبیت آیین زرتشتی در شاهنشاهی ساسانی انجام داد. اقداماتی که در نهایت این آیین رو به دین رسمی امپراتوری ساسانی تبدیل کرد و این اقدامات بدون شک آیین تدفین رو نیز در بر می گرفت و شامل خانواده سلطنتی هم می شد. کرتیر درباره این اقدامات در کتیبه‌ای که از خود به جای گذاشته سخن گفته و من کرتیر در زندگی خود برای روان خیش استودانی ساختم که پس از مرگم روان من در بهشت باشد. به یاری ایزدان دین مزدی سنا را استوار کردم. خدایان دروغی را نابود ساختم و روان خود را در پاداش این کارها به روشنی و شادی رهنمون کردم. متن این کتیبه نشون میده که کرتیر نه تنها در دوران زندگی خودش برای گسترش آیین زرتشتی تلاش کرده، بلکه به عنوان موبد موبدان آیین تدفین زرتشتی رو برای تمامی اقشار جامعه از مردم عادی گرفته تا خانواده سلطنتی اجباری کرده. گواه این ادعا تعداد بیشمار حفره‌هاییه که در دل صخره‌های رشته کوه زاگرس ایجاد شده، به ویژه در امتداد جاده اصفهان به شیراز و اطراف شهر باستانی استخر. این روش که به اون دخمه گذاری گفته میشه، مهمترین شیوه تدفین در آیین زرتشتی بوده. البته باستانشناسان معدود قبرهایی از دوره ساسانی کشف کردند که اجساد در آنها به شیوه‌های غیر از دخمه‌گذاری دفن شدند. با این حال تمامی باستانشناسان بر این باورند که این اجساد متعلق به افرادی بوده که زرتشتی نبودند، بلکه پیرو ادیان دیگر یا آیین‌های محلی خود بودند. اکثر معماری برج‌های خاموشی که امروزه در اطراف شهرهایی مانند یزد دیده میشن به همین دوره ساسانی باز میگرده. این برج‌های خاموشی به شکل استوانه‌های بزرگ و بلند ساخته شدند که سطح بالایی اونها دارای شیبی به سمت مرکزه که در میانه اون یک چاه بزرگ قرار داره. این چاه مملو از مواد تجزیه کننده و ضد عفونی کننده مثل آهکه. استخوان‌های اجسادی که در این برج‌ها قرار می‌گرفتند پس از متلاشی شدن بدن توسط پرندگان و تابش نور خورشید به سمت چاه مرکزی می‌غلتیدند و در اونجا به کمک مواد تجزیه کننده کاملاً متلاشی می‌شدند. این روش تدفین در میان زرتشتیان تا اواخر دوران قاجار و اوایل سلطنت رضاشاه مرسوم بود. اما در دوران رضاشاه برخی از دانشگاه‌های کشور برای آموزش و تشریح اجساد به دانشجویان شبانه اجساد زرتشتیان رو از برج‌های خاموشی انتقال می‌دادند. این موضوع با اعتراضات گسترده انجمن زرتشتیان تهران و یزد در سال 1310 همراه بود و در نهایت تصمیم بر آن شد که برخلاف سنت نیاکان، زرتشتیان اجساد خودشون رو در آرامستان‌های امروزی دفن کنند. خب دوستان، امیدوارم از موضوعی که امروز بررسی کردیم لذت برده باشید. اگه در شهر شما هم گوردخمه یا برج خاموشی وجود داره، حتما توی کامنت ها برامون بنویسید تا بقیه اعضای کانال هم از اون مطلع بشن و شاید برای بازدید از اونها به شهرتون بیان.
همچنین با لایک کردن این ویدیو به دیده شدن بیشترش کمک کنید و اگه به تاریخ و تمدن ایران علاقه دارید کانال ما رو سابسکرایب کنید تا ویدیوهای جذابتری ببینید.